سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. توی ویدیو امروز قراره آخرین اخبار چند تا ایردراپ معروف تلگرامی رو بررسی بکنیم. این ویدیو رو بخش بندی میکنم که شما اخبار هر ایردراپی رو که خواستین همون قسمت ویدیو رو تماشا بکنید و دیگه نیاز نباشه ویدیو رو کامل ببینید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. اولین ایردراپی که میخوایم در موردش صحبت کنیم ایردراپ معروف و مشهور بلوم هست. میشه گفت یکی از قدیمی ترین ایردراپ های تلگرامی هست. حدوداً 7 ماهی هست که بلوم عرضه شده. فاز اولش به پایان رسید. ما انتظار داشتیم که در انتهای فاز اول رویداد توزیع توکن ها برگزار بشه و توکن ها به کیف پولمون وارد بشه. این اتفاق نیفتاد و بلوم بدون TGE وارد فصل 2 شد. الان توی فصل دوم هستیم. توی فصل دوم دیگه اون حالت تپ تو ارن یعنی ضربه زدن و امتیاز گرفتن خیلی کم شده. البته اون مکانیزم ها همچنان هست ولی توی فصل دوم بیشتر بلوم رفته سراغ ترید تو ارن، یعنی شما باید یک سری ترید انجام بدید، خرید و فروش انجام بدید، مینپد درست بکنید و فعالیت‌های از این قبیل انجام بدید تا به شما بازی امتیاز بده. بلوم به صورت رسمی رودمپ رو به خودش رو منتشر کرده. این رودمپ رو می‌بینید، این توی وبسایت رسمی بلوم هست که می‌بینیم رویداد TGE به عنوان آخرین اتفاقی که توی فصل دوم قرار بیفته عرضه شده. زمانش هنوز مشخص نیست. بلوم چیزی که اعلام کرده گفته که رویداد TGE در Q1 یعنی 3 ماهه اول سال 2025 عرضه میشه. الان 12 فوریه است امروز، یعنی تقریبا از این 3 ماه 1 ماه و نیمش گذشته. دیگه آخرین فرصتی رو که ما میتونیم به بلوم بدیم، حالا اگر این تاریخ درست باشه و به تأخیر نیفته، آخرین فرصت میشه 31 مارس، یعنی حدود مثلا 10 فروردین 11 فروردین. اگر این تاریخ درست باشه ما تو مثلا دیگه نهایتا 10 فوریه 11 فوریه انتظار داریم که توکن های بلوم عرضه بشه. اگر در مورد قیمتش بخوایم صحبت بکنیم، فعلا توتال ساپلایش مشخص نیست، یعنی ما نمیدونیم که بلوم چه تعداد توکنی رو میخواد توزیع بکنه، نسبت توزیع توکن ها به چه صورتیه، آیا به صورت تک به تک، آیا صفر کم میکنه، اینا هنوز مشخص نیست. مارکت کپ مشخص نیست. اگه در مورد قیمتش هم بخوام صحبت کنیم، فعلا بلوم وارد بازار پیش عرضه شده. اینجا ما سرچ میکنیم بلوم پری مارکت پرایس تودی، ببینیم قیمتش توی بازار پیش عرضه چقدر. این صرافی get.io هست، این هم بلومه. ببینید قیمتش رو ما اینجا میبینید 1/100 تتر هست که به نظر من یه قیمت خیلی خوبی هست. ما منتظریم که به اون تاریخی که بلوم اعلام کرده، البته اگر این تاریخ سر جاش بمونه 3 ماه سوم و به تعویق نیفته، باید ببینیم که سرنوشت بلوم چه خواهد شد. ایردراپ بعدی که میخوایم در موردش صحبت کنیم ایردراپ پاز هست. ایردراپ پاز از اون ایردراپ هایی بود که میشه گفت که هنوز تکلیف خودش رو مشخص نکرده، نمیدونیم برنامهشون چیه. با توجه به داستانی که با تلگرام داشتن و همون بحث این که تلگرام ایردراپ ها رو مجبور کرد که باید شرایط جدیدش رو قبول بکنن و فقط روی اکوسیستم تون کار بکنن وگرنه باید از تلگرام خارج بشن، پاز تقریبا به صورت کامل از تلگرام خارج شده. بازار پیش ارزش الان به صورت کامل روی شبکه سولانا از طریق اکوسیستم ماجیک ایدن هست. میبینید قیمت خیلی زیادی نیست، یعنی یک NFT 300,000 تایی از توکن های پاز الان قیمت 600 سولانا هست که یک قیمت خیلی کمی هست. قیمت توکن سولانا و ووچر NFT سولانا کاهش زیادی داشته، ولی در مورد این که برای خود توکن پاز چه زمانی وارد فاز ایردراپ میشه و TGEش برگزار میشه هنوز مشخص نیست. پاز از یک طرف اعلام کرده بود که، ببینید من حتی پستشم براتون میارم، توی کانال توییتر خودشون اعلام کردن که دیگه کوست جدیدی در کار نخواهد بود، دیگه فارمینگ فازش به پایان رسیده، چیز جدیدی نخواهد بود، نیازی نیست شما کاری بکنید. اما بلافاصله بعد از این، یعنی این مطلب که برگزار شد، بلافاصله بعد از این 2 تا تسک جدید به ایردراپ پاز اضافه شد و به خاطر همین به نظر من هنوز وضعیت پاز میشه گفت نامشخص و نامعلوم هست. با اینکه توکنومیکسش رو اعلام کرده ولی اون توکنومیکس هم ناقص بوده. هنوز توتال ساپلای مشخص نیست، مارکت کپ مشخص نیست، اصلا نحوه توزیع توکن ها مشخص نیست. نمیدونیم که توکن ها به چه نسبتی قرار توزیع بشه، آیا حذف
رقم داریم، قرار هست که یه صفر از تعداد توکن ها کم بشه یا نشه، صفر کم میشه، چند تا صفر قراره کم بشه، فعلا اطلاعات بیشتری نداریم. ایردراپ بعدی که میخواستیم در موردش صحبت بکنیم ایردراپ نات پیکسل هست. نات پیکسل فصل اولش تمام شد، توکن هاش هم توزیع کرد. البته خیلی انتقادات زیادی به نات پیکسل میشه که توزیع توکن خیلی خوبی نداشت. قیمت ایردراپ نات پیکسل به شدت کاهش پیدا کرد، یعنی حدود 84%، 85% یا حتی بیشتر قیمت توکنش اومد پایین. الان قیمت ایردراپ پاز حدود $800 $900 هست، یعنی 8 سنت 9 سنت که یک رقم بسیار پایینی هست. نات پیکسل اعلام کرده و همونجور که توی تصویر میبینید در فصل دوم یک سری رویداد و مسابقات جالبی در پیش هست. NFT مپ داریم. حالا اینجور که خود نات پیکسل اعلام کرده و ادعا کرده قرار هست که پیکسل های بازی تبدیل میشن به NFT و قابل خرید و فروش هستن، یعنی هر پیکسلی تبدیل میشه به یک NFT و شما این NFT رو تبدیل میشید به مالک اون NFT و میتونید اون NFT رو خرید و فروش بکنید. حالا مکانیزم بیشترش مشخص نیست، باید بریم جلوتر و این به مرحله عملیاتی برسه ببینیم که داستان چی هست. یه رویداد دیگه رویداد PX بتل هست که ظاهرا اینجور که خود نات پیکسل اعلام کرده تک تک پیکسل ها قابل خرید و فروش هستن و حالا با یه قیمتی که مشخص میشه این پیکسل ها رو میشه خرید و فروش کرد. رویداد PX رویال رو داریم که هنوز نات پیکسل اطلاعات زیادی در موردش نداده و از همه جالبتر و مهمتر فصل جدید تلگرام بتل رو داریم. میدونیم که تلگرام بتل توی فصل اول مسابقات خیلی جالبی داشتن و نفرات زیادی به نات پیکسل اضافه شدن. این مسابقات با بوم بزرگتر، با مکانیزم‌های جالبتر و متنوع‌تر فصل دومش اضافه شده و اینجور که نات پیکسل اعلام کرده و تصویر رو هم اینجا میبینید اعلام شده که در ماه آوریل این مسابقات تلگرام بتل فصل دومش شروع میشه، یعنی حدوداً 1 ماه و نیم 2 ماه دیگه. ایردراپ دیگه که میخواستیم در موردش صحبت بکنیم ایردراپ سیگما هست. سیگما یک ایردراپ کاملا جدید و جوان هست، الان 1-2 ماه به سیستم تلگرام اضافه شده. به طور کلی توی ایردراپ سیگما شما تنها کاری که باید انجام بدید اینه که یکی از کیف پول اصلیتون که بیشتر تراکنشاتون رو باش انجام میدید اون رو به بازی متصل میکنید. به ازای هر خرید و فروشی که شما روی کیف پولتون انجام میدید بازی بهتون امتیاز میده، بازی بهتون توکن میده. به ازای تراکنشایی که شما روی توکنتون و روی کیف پولتون انجام میشه بازی بهتون امتیاز میده. یه سری تسک هم به بازی اضافه شده و حالا معمولا هر چند روز یه بار تسکای جدید به بازی اضافه میشه. اینها رو ما توی کانال تلگرام ایردراپ شو این تسکا رو نحوه انجام دادنشون رو گذاشتیم. اونهایی هم که نیازی به ادلیست دارن ادلیست کامل و بروز شدهش رو توی کانال قرار دادیم، میتونید از اون هم استفاده کنید. در مورد قیمتش هنوز هیچ اطلاعاتی نداریم. گفتم یک ایردراپ کاملا جدید و جوانی هست. فعلا توکنومیکسش مشخص نیست، توتال ساپلایش مشخص نیست، تاریخ عرضه توکنش مشخص نیست، اینکه قرار هست توی فاز پیش عرضه هم عرضه بشه یا نشه هنوز مشخص نیست، توی چه صرافی‌هایی قرار عرضه بشه در مورد اون هم فعلا هیچ اطلاعاتی نداریم. گفتم یک ایردراپ کاملا جدید و جوانی است و مسائل مالیش فعلا تا اینجا ناشناس باقی مونده. حالا احتمالاً به زودی اطلاعات بیشتری در این باره منتشر بشه. ایردراپ بعدی که میخواستیم در موردش صحبت بکنیم ایردراپ زو هست. زو میدونیم که از اون ایردراپ هایی بود که خیلی سریع شروع شد و سریع هم به پایان رسید. من خاطرم هست از زمانی که فاز فارمینگ شروع شد تا زمانی که به پایان رسید حدوداً 1 ماه و نیم طول کشید. با اینکه تعداد کاربران نسبتاً زیادی رو جمع کرد، حدود 15-16 میلیون کاربر رو جمع کرد، خیلی زود فاز ماینینگش به پایان رسید. جزو معدود ایردراپ هایی بود که از همون روز اول اومد اعلام کرد که نسبت توزیع توکن ما 1:1 هست، یعنی به اون تعداد توکنی که شما در جریان بازی دارید همون تعداد توکن روزی که ایردراپ انجام بشه و توکن ها توزیع بشن به همون تعداد توکن وارد کیف پولتون میشه و دیگه مثلا حذف صفر نداریم. قرار هست که ظاهرا زود در صرافی های درجه 1 لیست بشه. من خاطرم هست جز تسکایی که همین روزهای آخر داشت به بازی اضافه میشد ساختمان های بیتکت و بای بیت رو شما باید خریداری میکردید، یعنی نشون میداد که
احتمالاً زو توی این دوتا صرافی قرار لیست بشه. الان دوتا دکمه جدید به بازی اضافه شده با اینکه فاز ماینینگ به پایان رسیده. یکی این دکمه تاسک هست. شما اینجا 3 تا گزینه دارید، در واقع باید 3 تا کار رو انجام بدید. یکی این گزینه هست. برای انجام این تاسک شما باید به اندازه نیم تن از کیف پولتون هزینه بکنید و به خاطر اینی که ربات نبودن خودتون رو به زو اثبات بکنید، یعنی به ربات زو نشون بدید که شما یک کاربر واقعی هستید. این گزینه هم که کانکتون ولت برای اتصال کیف پول و ولت تون کیپر به بازی هست. این تاسک هم که هم 2-3 روز پیش به بازی اضافه شده و طی اون شما باید کانال بیتکت در شبکه ایکس رو فالو بکنید که فالو کردنش آسونه، نیازی به ایردراپ نداره، خیلی راحت شما میتونید این کار رو انجام بدید. یه مورد دیگه هم این گزینه ایردراپ هست برای اتصال کردن ایردراپ و نصب کردن ایردراپ به بازی هست و همونطور که توضیحش رو میبینید هر اکانت ایردراپ زو فقط به یک توکن باید متصل بشه، فقط به یک ولت تونکیپر باید متصل بشه. یعنی نمیشه که شما مثلا یک کیف پول رو به 2 تا اکانت زو متصل بکنید. هر اکانت زو یک ولت تونکیپر. یک مورد هم در مورد ایردراپ دونات داریم. ایردراپ دونات هم شبیه ایردراپ سیگما یک ایردراپ کاملا جدید و جوان هست. فعلا از نظر مسائل مالی ما اطلاعاتی ازش نداریم. سیستم توزیع توکنش مشخص نیست. البته با توجه به اینکه این بازی به سختی توکن میده و مثل خیلی ایردراپ های دیگه نیست که چند هزار تایی یا چند صد هزار تایی به شما توکن بده، خیلی کند و دیر و به سختی توکن توزیع میکنه، احتمالاً یعنی میشه حدس زد که قیمت نسبتاً بالایی داشته باشه. فعلا رویداد تی جی ایش مشخص نیست که فاز ماینینگش چه زمانی به اتمام میرسه. هنوز ادامه داده، حتی رویدادهای جدید و جذابی داره به بازی اضافه میشه. الان نگاه کنید یه گزینه جدید به بازی اضافه شده. این گزینه هست گزینه استال. شما میتونید توی بازی دونات درست بکنید. بازی شما رو وارد فروشگاه مواد غذایی میکنه، همون گراسری استور. شما میتونید متریال و مواد لازم برای تهیه دونات رو تهیه بکنید و دونات درست بکنید. یک سری از این ترکیبات رو به صورت رایگان در اختیار شما قرار میده از طریق این گزینه. ببینید نوشته فری. هر 8 ساعت یک بار این گزینه احیا میشه و شما میتونید یک سری متریال رو به صورت رایگان به دست بیارید. بقیهشون پولی هستن که مکانیزم جالبیه. همونطور که گفتم فعلا در مورد مسائل مالی ایردراپ دونات چیزی نمیدونیم. اینکه قرار توکن هست بشه نشه، صفر کم بکنه نکنه، توکن ها به چه صورتی میخواد توزیع بشه، تو چه صرافی هایی میخواد عرضه بشه، آیا فاز پیش عرضه داریم یا نه، فعلا هیچ اطلاعاتی در دسترس نیست. هنوز یک ایردراپ کاملا جدید و جوانی هست. باید ببینیم که در روزهای آینده یا احتمالا در هفته‌های آینده در مورد این ایردراپ چه مطالبی منتشر میشه. ایردراپ نسبتا خوبی هست. تیم بلوم ازش داره حمایت میکنه، داره ازش پشتیبانی میکنه و ظاهرا و احتمالا تیم نات کوین و نات پیکسل هم ازش پشتیبانی میکنه. باید ببینیم که به چه سمتی خواهد رفت. اگر ایردراپی بوده که مثلا حالا از قلم افتاده و دوست داشتید که بررسی میشد، حتما توی کامنت ها بنویسید. ما در مورد اون ایردراپ هم ویدیو خواهیم گذاشت. نظرات شما رو من حتما میخونم، به اونها جواب میدم. اگر این ویدیو براتون مفید بوده لطفاً ویدیو رو لایک بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کناری رو هم بزنید تا ویدیوهای بعدی براتون ارسال بشه. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.